سلام رفقای گلم، چطورین؟ فرشادم لکتر اومدم با یه بازی فوق‌العاده الین ویک 2. این بازی بچه‌ها شاهکاره، لطفاً تماشا کنید، یکم دست برداریم از اون چرت و پرتایی که میبینیم. این بازی فوق‌العاده است. نکته دوم، دست از گشاد بازی بردارید، ویدیوها رو ببینید، لایک و کامنت و سابسکرایب فراموشتون نشه. البته من خیلی ممنونم از اون عزیزانی که کامنت میذارن، شرمنده میکنید، خیلی مخلصیم. و چی میخواستم بگم دیگه؟ یادم رفت، حالا بعد میبینیم دیگه. بریم بچه ها سراغ بازی. به قول هادی شوپان let's go. فقط بچه ها این بازی یه سیستم خیلی قوی میخواد. نصب نکنید بزن سیستم شخ بدید. چی انگار فیلم سینمایی. خب In a horror story, there are only victims and monsters. And the trick is not to end up as either. But trapped by the genre, we are all ripped to pieces along the way. This is not the story I hoped it would be. این داستان نیست که من ازش توقع داشتم بشه. This is not the ending I wanted. اون پایان نیست که من دلم خواست باشه. این داستان زنده است. این داستان هیولاست. و هیولاها صورتهای مختلفی دارن، چهره‌های مختلفی دارن. خیلی بازی خوشگله، خیلی خوشگله. اولین بار ذوق دارم، هم این بازی هم دلست آف دو خیلی ذوق دارم. گم شده لاست، اینجا تاریکه. حاجی گرافیکو تازه من روی بالاترین حالت هم نذاشتم بچه هایی که اینجا داره میکشه، ولی من نیاز دارم به امیدوارم خونت پیدا نمیشه حاج آقا. خب گرافیک بابا تو رو خدا اذیتمون نکن. رفیقمون خیلی داغونه. این اون نمیذاره بریم گوزنه است که باش صحبت میکردیم. بابا سرویس عجب. وای بچه ها اینو ببینید، این بازیو حیف نیست، واقعا حیف نیست. شاهکار، نگاه کن آسمونو. حاجی پشمام، حاجی پشمام. رفیق اونو منو میشنوید؟ صدا منو میشنوید؟ یارو میگه ما باید بریم. آقا به داد ما برس. حتی من یادم اینجوری میدیدم خواهی میکردم. چه وضعی؟ خب بیاد به دادم. فاک وا این رفیق اون این حالت به شدت مستعصل. حاجی پشمام. میبینی گرافیکو؟ میبینید یا نه؟ تشکر کنید از سازنده بازی، چی ساخته. من کلن عاشق این محیط های اینجوری هم. وای خیلی سورئاله. یه صداهایی داری میشنوی. بکنم اون انمیا، اون دشمنا دارن حدس میزن. حاجی اومدن. صداها رو واهاها It's coming. چه قشنگ در آوردم، من خودم حال میکنم. بریم طرف نور. فاک نه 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 ریدیم طرف نور نمیریم.
همه جا آدم هست، همه جا دشمن هست، دارن به همون شلیک میکنن. در این صحنه ما میخوایم فرار کنیم. عمرن بذارم من با همین کونی که این حاج آقا داره از دست فرار میکنم. یس ای زد. وای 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 فرقه جهانی از این گروه های کشونن مردم رو پاره میکنن. مجازات وقتش رسیده. ما فرقه درختی ما در شب نگاه تماشا. نرو در باسن رو بردار و برو. وای دوتارم میگه وای کاچ زد قفسه سینه شد. ولی شاهکار ساختن به خدا بغل بازی الان بذاری خیلی باحاله، خیلی باحاله، خیلی قشنگه. شد دست از گشاد بودن بردارید، چیز خوب بخواید، بازی خوب بازی کنید. چه آهنگسازی داره خلام هستم. واه چه آهنگسازی داره. من فقط تو رو تحسینت میکنم، هیچ کاری دیگه از من بر نمیاد، فقط تحسینت میکنم. Hey kiddo, how are you? سلام بچه جون، چطوری؟ مامان من خوبم، تو چطوری؟ یکم طول کشید نسبت اون چیزی که فکر میکردم، ببخشید پیشت نیستم. مامان تقصیر تو نیست که مردم میزنن همو دورو میکشن. یه چیز مسئله مربوط به کاره. ما بابام داریم اپیزود 9 سریال رو میبینیم. اسپویل نکنم بچه لشی. دو باید وای میستادی که با هم وای سرویس گرافیکو. بابا اصلا من کلاه برمیدارم خدمت شما با این بازی که ساختید. خیلی وقت بازی اینجوری نرفته بودیم. بچه هایی که الان میبینید یک زمانی بازی های جهان باز میاد به این شکل دچار ریزش پشم میشیم. این آقای چیزه مکس پینه، اونایی که بازی کردن در جریان هستن. چه اخمی داره. It can't be a coincidence that another body turns up just as we arrive in town. Feels like the killer's leaving us a message. یه فکر کنم که اون قاتل هم خواهی پیام به اون برسونه. واسه افتخار منه که اندرسون پیش منی. تو باید فرمان بدی و منم پشت سرت هستم. از پشت Any words of advice? نصیحتی نداری بهم بکنی؟ چه ایمد استایل جذاب. وای چه مهنگون درختاست بابا. خیلی کاش من اصلا این واقعی بود میرفتم نقش این پلیس داشتم. سام لیک. خب در نقش مأمورای FBI هستیم. بچه ها نیروهای انتظامی توی آمریکا خیلی فرق دارن. ایالتی هن. اینا رو میگم حالا بدون اگه خواستید. یعنی هر ایالتی یک پلیس مخصوص خودشو داره، بهش میگن کلانتر. یک سری اتفاقای خاصی که بیفته، یعنی مثلا جدای از سرقت و دزدی و دعوا اینا، FBI میاد وسط. FBI همون کاراگاه داره مربوط به این مسائل، هم توی سری امور سیاسی دخالت داره، هم توی این قتل و این داستانا دیگه FBI میاد. یعنی حوزه بالاتر از اون کلانتر میشه FBI.
خب مپ رو پیدا کرد. اینم گفتم بچه ها که بلد باشید. با اوه چه مپ عظیمی، اصلا توقع اینو نداشتم. اصلا فکرشو نمی کردم اینقدر بزرگ بود. خب از اینجا که اومدیم هیچی. اینجا میریم پایین تا ببینیم What's happened here. بعد شاید توی سری اموری دیگه از FBI که بره بالاتر دیگه سازمان های اطلاعاتی میان وسط. توی آمریکا دی مثلا CIA و پنتاگون. حتی پنتاگون میشه امور ارتشی ولی خب دخالت داره به هر حال. That's a new one. Toxic volcanic gas, huh? The FBC is an obscure branch. It only shows up for unusual cases. Well, what's so unusual about volcanic gas? Beats me. Logged. They really don't want people coming in here. خب ای مأمور عزیز بیا که بریم. خیلی باحال نقشه پلیس داریم. خیلی خوشحالم. سلام دایی. خب Agent Casey, right? Sheriff Baker said you'd be coming by to take over the case. You're half right. کلانتر گفت که شما مسئول رسیدگی هستی و اینا. اوه دیالوگ چه باحال. Saga Anderson. I'll be leading this case. Seems you already know من my مسئول partner, این Alex کیسم. Casey. شما آقای Sorry about that, ma'am. I'm Deputy Mulligan. I just figured that من مأمور that, مولیگن هستم. یه آمریکایی خیلی حال حرف زدنشون می‌بینی؟ مثلا دو تا آدم نظامی تو بیسیم. هی یارو He's not what you call the sharpest axe in the shed. من لش کنم بچه‌ها قشنگ براتون. بابا دیالوگ داره بازی. خب نمی‌دونم مدارک اسم می‌کنم اینجا چیزی داریم. I wonder what they were doing sneaking around the woods at night. Not that we have anything against city folk, right, Thornton? But don't worry. Sheriff Baker took them back to town a while ago. چه میمیکی داره صورتشون. Let's look there. بریم یه نگاهی به اون که تیکه پاره شد. دچار شکافتگی شد. Sure, that's real simple. Just through the hole in the fence. گفت بریم گفت خیلی راحت از این فنس پایین اون پایین رودخونه. Everything's been closed. نمیتونی اصلا داره مزاج میکنه با مزاح. The store, the campground, all of it. همه چی اونجاست. They got it, Thornton. اون یارو میگه بابا من پای منتظرم بگو بیان. آجی ریولور داری یا کلت؟ نه چی شد؟ من نمیتونستم با شما صحبت کنم. پس گزینه یکی من اینجا داشتم. من بله آره میگه درباره قلب بهش بگو. Well, we reckon there are some organs that are currently outside the victim's person when they should be, but you know, inside. چه اکتی داره چه بابا خیلی بازی ها داره باحال میشه. به خدا من 10 سالم بود بازی میکردم یه کم پیکسل های درشت افتاده بودن. کیس بورد چی شد؟ میگه این فضا توی ذهن منه. Building the mind place again for each case. Using each field office as a model in my head. این بچه این اتاق توی ذهنشه. پشمام میاد بررسی میکنه هر چیزی که ما درباره این قتل میدونیم. بله قربانی ها
خب اونا که افرادی هن که You are no free to. خب حل چشاته. بریم ستونم. بیا بریم تو این پرونده رو مثل آب خوردن برات حل کنم. Hey, Casey. You putting me in charge. Why now? Look, تو Anderson. منو مسئول کرد چرا الان؟ خب ببین اندرسون تو خیلی نسبت به من یک کارگاه بهتری هستی. I don't want to slow you down. Are you thinking of retiring? میگه بابا من دیگه حوصله‌شو ندارم و میگه تو داری بازنشست میشی میدونی یک پلیس حرفا میزنه چه اتفاقی میفته. خیلی خنده داره. یه حاجیمون میخواد تو هم بازنشست بشه دیگه خسته است. کهولت سن. این همه توضیحاتی احتمالاً در مورد این کوهستانه که ما نیازی نداریم. ما اماکن تاریخی کشورمون هم نمیدونیم الان. خب Fucking nature gives me a headache. طبیعت لعنتی. Too much sky. حاجی ببین چه Not a bad وضعی آخه place to چی get murdered. ساختن. If getting back to nature is your thing. میگه جای بدی برای انجام قتل نیست. بچه من این مدام دارم لش میشم چون خیلی خوشم اومده. I like the rain. The only thing بارون around گرفتیم here یه that که feels چتر like داشتیم home. که من از You بارون think the خوشم local law میاد. had the sense to put up a tarp? If they did, next call. رسیدی به این رفیق دیوونم. وای بابا چه نوری چی کار کردی آخه. دمت گرم بابا Deputy چیز خوب Thornton, ساختم. I take it. سلام دیوونه. چه اکتی داره صورت چه میمیکی. بریم بهمون نشون بده. چی داره بردن؟ کی؟ FBI که خیلی باحال FBI در مورد قتلای مثلا اینجور میگه ما در مورد UFO هم مثلا در فضا هم تحقیق میکنیم. واقعا؟ ایسکا یه گره گاه در مورد آدم فضایی هم تحقیق میکنیم. گفت نه بابا اون تو بیستی گفت احمق سر کارت گذاشته. خیلی جالب. بچه ها اگه اینو تو اون حالت های بالا میذاشتم یه عالی میشد اینجا ولی خب همجوری هم خوبه برام فرق نداره. Thanks, Deputy. No tarp. خب احتمالا ما الان باید Okay. مورد Let's start بررسی by examining the list فاک. of honor. Does this fit the MO of the previous murders? خب بچه ها چون که Step سریال one. همتون دیدید Examine میدونید the که corpse. Body بله. is positioned on the table. Ritualistic. جسد بسته شده. Another body turns up آها just as ما we arrive تموم in town. مدارک رو باید جمع کنیم و تو این Coincidence? ذهنمون و این دستگاه بیایم بچینیم. چه باحال. Another body has been found in the داستان یه بدن دیگه توی جنگل پیدا شده کسی که مرده. خب ما چیزای دیگه هم نیاز داریم. The killer left the heart right next to the body. که قاتل قلب و ول کرده Bruising on the کنار wrist ریش. from the cargo straps holding him down. خب Inside stab wound. Chest cut open. Heart removed. سینه باز شده و قلب حذف شده. خب وای آها مدارک چه باحال واجی پشما. خب این مدارکی Heart که ما removed from داریم chest, strapped by the wrists. Definitely matches the previous murders. But this time the Cool. heart and the straps were left behind. More clues to work with. میگه این قتل This انجام makes شده ولی 4 هم murders that we know about. گذاشتن و رفتن. The victim اون
اون عزیزی که مرده، ویکتیم و کیلر قاتل. Who is our victim? Who killed him? Need to find more میگه clues. چه کسی Large اینو amount of blood on کشته؟ the table. The خب victim died here. Multiple people were here. Multiple killers? میگه یارو اینجا مرده، آدمای زیادی اینجا بودن، حالا یا قاتلا بودن همشون یا مردم عادی، یعنی یه سری دیگه حضور داشتن اینجا. کاراگاه خفن، کاراگاه گردن کلافت. خب Someone was drinking beer. They spent time یکی here. اینجا آبجو اسلامی میل کرده. Someone left in a hurry. Knocked the tripod over. Was it for a camera? میگه یکی اینجا رو خیلی هلهلکی رها کرده و رفته. خب بیا کاراگاه هری دلی خودم. کیلر. خب کیلر اینم هست. Boot prints indicating multiple killers. Quite the party. خب ما الان در مورد تایپ تو ساوان، ما در مورد این آقایی که دوچار جیر خوردن قرار گرفتن. سامان هم حتما تویی. خوش. آیا چیز در مورد اون کسی که به قتل رسیده داری؟ Any idea who the بریم. victim is? میدونیم که مرده کیه؟ بله میدونم. نایتینگ نمیدونم که اوه اون تو FBI بوده، 13 سال پیش اومده تو این شهر. بعد یه چیز ازش نشنیدم. نایتینگ اسمشو نمیتونم بگم. آه این مأمور FBI بوده یارو، این آقایی که مرده. فامیلش هم یکم سخته. میگه که بریم با مردم دیگه صحبت کنیم تا در مورد ایشون. تو میشناسی این آقای مقتولو؟ با هم سر چند تا پرونده کار کردیم. خب what happened after he got. خب سوال اول یعنی از 2010 به اون ور 13 سال گم شده از 2010. Certainly fits the pattern. Makes me wonder what was going on that year. من هی دارم لش میشم میرم آقا. So what happened to Nightingale after the bureau let him go? I only know the rumors. Depression led to booze, booze led to paranoia. He got some wild ideas in his head. Chased ghosts until he fell off the میگه map. توهم زده و تو ذهنش اتفاقی I bet میفته. there's more to that story. But no happy ending. ببخش من از پرت شدم توی باز. داشت حرف میزد. خب ببینید این در مورد آقای مقتوله. خب که 13 سال ناپدید شده. اینم رفیقمون دربارش گفت. دارم حل میکنم مثل اسب. اسب مگه پرونده FBI حل میکنم؟ سب کنید کدوم قسم؟ اینا آماده بودن که اینجا قتل انجام بدن، با برنامه ریزی بوده و اونا منتظرش بودن اینجا. اون 13 سال گم شده. چرا اینجا؟ چرا الان؟ Victim came from. از کجا اومده این آقای مقتول؟ Feel what they felt. Use whatever I know about them to guide my intuition to a revelation. Piece it together. این سر گوز همه جا هست. شاخش و سرش. اینو بچه‌ها داشته باشید تا ببینیم به کجا خواهیم رسید. The Mile High Strangler case. Proud of that one. خب کسش یه به مهم نبود یعنی. سیاه سوخته تو که
I'll be home soon. دخترمونه. خدا حفظش کنه. عمر با عزت بهش بده. تو هم If حتما only the کسی rest از of the bureau knew what a softy Casey is. خب نشد. ما هر چقدر دفاع زدیم اجازه نداد. Mom may be gone, but whenever I read سگه. this, I feel like حتی she's still ساگاس من here. میگم سگه. خب سگ اندرسون چی داری اینجا؟ This mug always cheers me up. مادر بی تو تنها و غریبم. خب بریم سر پرونده. آها واو فاک. Agent Nightingale has been یک شخص MIA گم for شده. 13 years. How did he end up here? چجوری به اینجا رسید بعد 13 سال؟ جریان چیه؟ این صدا هر کجا میاد؟ میگه تو رودخونه بودن. Robert Nightingale came from the lake before his murder. اون توی رودخونه بوده قبل از این که به قتل برسه. حالا این صداها نتیجه گیری خودمونه. Why? اون انتخاب شد برای کی بمیره. چرا؟ Lights are off. But somebody's home. Somebody's home. This wasn't some random act of violence. This was a ritual. And Nightingale a component. خیلی باحاله داریم یه پرونده جنایی رو حل More like a میکنیم. این container بازی for something. فوق‌العاده است. باریکلا. میریم اونجا. ویکتیم مقتول از کجا اومده؟ خب الان قرار شد که بریم سمت I think Nightingale came up from دریاچه. that direction. دریاچه. From a lake. Probably looking for shelter. Safety. They were waiting for him. When you're ready, I'd love to hear what میگه اونا منتظرش بودن که این از دریاچه It's not that بیاد complicated. بیرون. Nightingale was out in the woods alone at night, possibly nude. The killers knew he was here. اون تنها بوده و احتمالاً نودم بوده. لخت بوده. لخت بوده آقای Then بزرگ. a witch with no heart. A strange چه echo of our شهر murder. بدی. I چه didn't گویی know هستی. trees got that حوصله big. ندارم بخونم ولی هرچی هستی Gives بدی. me the creeps. You need to get out more. It is kind of creepy though. رد پا. There's a piece of paper on the ground. Tracks. Barefoot. Nightingales? They come out from under the boulder. It makes no sense. یه برگه پیدا کرده بیدیم. خب A page full of text on one side. Not a یه برگه printout. پر از نوشته. Written with a پرینت typewriter. نیست، دست Old نویسه. Lines scratched out and edits added with a pen. Like a manuscript. Page of Cool. story. یه برگه پر از داستان. قاتل پیامی برای ما It's جا for us. گذاشته. این برای The text is ماست. about us. این پیام در The مورد victim was ماست. one of their own. FBI Special Agent Robert Nightingale. مامورای مخصوص And then FBI. there was the page they found. The first step down into terrifying depths. Reading Reading the the words. words. These words felt like a message. Felt like a message. Someone knew they were here. Someone playing a game with them. An invitation. How could they not accept? Even if they knew it would end up پشمام hurting این them. داستانی که داره می نویسه و چه گرافیکی. خیلی داره جالب میشه. Playing a sick game with us. You were یه نفر right. داره ما تماشا میکنه. This is یک right up my نفر alley. Nightingale یک came this way. بازی کثیفی رو با ما شروع Either he dropped کرده. this page,
or the killers left it for us. خب ببینید این از اینجا آمده، اینم رد پاشه. I think he came from the lake. But his tracks make no sense. خب We found a page in the woods. A story about ما these برگه توی events. جنگل پیدا کردیم، یه چیز داستانی در مورد مدارک. Words close to my chest now. یه سری کلماتی توی سینه من الان داخلش Truth. درباره حقیقت. Something was put inside شما him, باید اینا بیارید in بیرون. his chest. یه چیزی داخل اونه، داخل I must find out سینه‌ش. what. این صداها از کجا میاد؟ یعنی نتیجه گیریه. Found all I can here. Time to properly examine the body. See what I can find inside. آها حله. خب Casey, I گفت think که something's been put inside Nightingale's body. بریم Let's tell the سراغش، deputies to بریم get the توی bodies بدنش to the چی town پیدا میکنیم. گم شدم. Water's too deep. اینجا چیه؟ الان پشه اومده تو اتاق شانس. حوصله ندارم. ولی نوشته یه اتفاقایی داره اینجا میفته. صداهایی میاد. مامور عزیز دل نمیخوای یا من خودم میزنم زن. یه اسلحه‌ای بکشی، یه هفتیری، یه به هر حال They شاید left یه a lot وقت of garbage. Not the اینا کلیات fastidious type. آشغال اینجا ریختن. چی داریم اینجا؟ وای باید اینجا رو هم بگردیم، پر مدرکه. فاک. ببینید رسیدیم پای صحنه جرم و الان فهمیدم که Casey. کلی مکان‌ها هست What's که the far's favorite shape? Please, Well- Anderson. Just one case without the A triangle. I don't get it. Yes, you do. دستاتو بشور، برو آشپزخونه سر یخچال و twig sculpture? شورت بزن. Wonder what's inside. نمیدونم. I should take a look around for a way to open this thing. Hey there, Mr. Deer. You remind me of a dream I had. تو منو یاد رویاهای توی سرم میندازی. خب برو آشپزخونه. خب گفت که برو آشپزخونه. این دوتا مثلث اینجوری. نه برو دستاتو بشور. چی شد؟ چه شد؟ دستاتو بشور آشپزخونه. خب دستاتو بشور آشپزخونه. دستاتو بشور. خب اون که این اینجوریه بخوایم هم یارو میخواسته کپ مرگیشو بذاره اینجوریه. خب یه بار دیگه آخرین چک نهایی این دوتا. بعد خب بریم که وا کنیم قفلو. خب گلوله به همون دادی. مرسی. Don't take anything. اگه جز درختا نیستی همون فرقه اینا رو ور ندار، دست نزن.
خب ببین اون رفیق اون شب این اطراف قدم آسه میکرد مگه ما هیچ چادر ندیدیم؟ حالت کمپ اینه ها، من یادمه، دقیقا یادمه. خب فکر کنم دیگه این راستا که آدم بیشتر از اون زندگی نمیکنه. Is that a kid's lunchbox? An Alex Casey movie lunchbox. Casey hates the endless jokes about having the same name as a fake detective. نه آپدیت تفنگمونه و ما But he really hates the نداریم، movie. 3 تاشو داریم. خب یو اف خب هیچ اینا هم که دی مثل خزعبل و مزخرف و به این پای جنازه که بریم توی سینهش چی پیدا میکنیم عزیزان دل؟ توی سینه مقتول میری اینو بالا سلطان؟ بله بابا این خانم خیلی کار درسته. بچه‌ها بیاد بیفتیم توی جنازه، بریم بشکافیم جنازه رو. Deputy, یه جنازه رو برم I توی want the body شهر. taken back to town for a proper examination ASAP. هم کالبد Well, شکافی sure, پزشک but the قانونی. coroner won't be back in town for another week after Deerfest. Not a problem. I'll do it myself. Oh, and Sheriff Breaker called. مشکل He's نیست، got من the خودم کار Bookers at the انجام Oh Deer میدم. Diner in town. Oh, and I've got a key to the gate. It's a shortcut back to the parking lot just up the hill. خب پدر نامرد اینو زودتر میدادی؟ شورتکات. Thanks. Let's get the car, drive to Bright Falls, and talk to these witnesses, the Bookers. At the diner, right? I could use a cup of coffee. Let's try that shortcut the deputy mentioned. Sounds بیا good. بریم، حالا کافی هم بهت میدم. اینجا چیه؟ Hello, this is Agent Anderson and Agent Casey, FBI. We'd like to come in and ask a few questions pertaining to an investigation. همین. Nice talking to you, too. مأموری بزن در رو بشکون بگو لاشی باید حرف بزنی با من. خب الان اون مشکلی که هست این رفیقمون گفت که این کلید اگه رفیقم اومد بیا این در رو برای ما پیدا کن. من نمیدونم کدوم در رو میگه و گفت که راحت تر میرسید به محل پارک خودروهاتون. سلام عزیزم. Good to see you still in one piece, Anderson. Forest can be a dangerous place. وقتی میکنم من کلید درم. خب بیاد بریم مأمور، بیا پشت سرم. خب خیلی بازی باحاله، خیلی باحاله بچه. اگه نبینید واقعا ریدید، یعنی اون سلیقه ایرانی خودتون رو به رخ دنیا نکشید، چیز خوب ببینید. خب A lunchbox again. Who's leaving these out here? اینا لیو گذار که دوتا بازم برای آپدیت کمه و فایده نداره. زود بریم برای کالبد شکافی بریم Can't توی fit the سینه‌اش clues چیه. all together yet. Heart میشه removed. اگه سوار ماشین tripod, میشیم خود tracks ماشین رو leading to a برونیم؟ dead end. میشه اجازه رو بدی؟ Tripod. فکر نکنم، To record a نمیذاره. snuff film? Maybe. And why take out his heart just to throw it away? To stuff in something for us to find. فکر نکنم بذاره ماشین ببریم. من الکی
امید دارم. خب بچه‌ها حوصله کنید ببینید این پارتاش طولانیه. خب I can't get that manuscript page out of my head. I've never seen killers reach out so directly before. Damn impressive work so far. With your technique, these hunches were moving fast. I wasn't sure about taking a case so far from home, but I'm thrilled to be here for this mystery. خوشحال نباشید که این داستان سر دراز داره. هولی شیت گرافیکو. دارم تحریک میشم همه رو بزنم روی اولترا. خدا شاهده. ولی راحت هم همینطوری میدونید خیلی که اون فرق که داره خب ولی این گوگولی فشار نیا. The diner's just up the waterfront. Shouldn't keep the sheriff and our witnesses waiting. I smell coffee. Hi there. سلام دویی. چقدر زشتی. البته خدایش بنده زشتی نداره ولی. Just how much coffee have you had today, Charlie? Don't know, don't care. چه شهر اوراقی. هشتی میشه یکم سریع مثلا میدونی 2 تا بچه که دعوا نکردن یه آدم اصلا جیر دادن. خب مسخره بازی کافیه. Yes. Bright Falls. سلامت باش. مرسی چه مهربون. چه مهربون. خب I'm set for coffee. ایشون کلان سر کلان دادن. I'm Agent Saga Anderson. This is Agent Alex Casey. Tim Breaker. And let me just say I'm happy you two are here. مادر قهوه. Use the help. ریولور دارن اینا کلت نداره. Your deputies said you had a couple of witnesses here. They made them sound یه like چند تا شاهد suspects. دارید و Mulligan and Thorpe are still on about that? شاهد. No. The Bookers don't strike me as the murdering type, but you can decide for yourselves. They're just inside having coffee and pie to calm their nerves. I'll see what they have to say. بابا چه گرافیکی چه میمیکی داره صورتش. خب گوش شما دوتا با هم پر بگید منم که Can't believe that happened. I still feel like I'm gonna be sick. Come on, Ed. Have some pie. Excuse me. Pick him up. I'm Agent Saga Anderson. من ممنون سگ اندرسونم. That's us. I'm Tammy and he's Ed. Hello, officer. تامی و Just اد. Saga is fine, Ed. So are we being charged with anything? Because if not, we'd love to get back to our hotel and decompress after what we saw. Take a bath, میگه اگه خیلی scream into این pillows, نیست that من kind of میخوام thing. هتل We're not استراحت charging you. کنم. گو I خوری. just have a few questions. Nothing to من stress چند تا about. سوال دارم okay? زر نزن. میشه به هم بگید چه چیزی So what did you دیدی؟ see in the woods? چی تو جنگل دیدی؟ Naked dude came out of the lake and یه یاروی لخت از was رودخونه acting اومد بیرون و crazy, shouting weird مثل shit at دیوونه us. ها بود. He must have been on something. Unless مشاهده skinny چیز dipping at زده dawn بالا is a thing بوده. around here. Then we heard shooting. چند تا آدم We ran into عجیب these غریب اونجا بودن و psychos شلیک in میکردن deer و masks. They یه were ماسکه عجیب peering غریبی into the داشتن و naked guy with knives, like some kind of داشتن با چاقو یا satanic لخته رو cult. میزدن و خودشونو Then we فرقه bolted and میدونستن. called the cops. ما به پلیس گفتیم. چه فکر میکنید که اونا What makes you say فرقه it was a بودن؟ cult? The masks and knives aren't enough. ماسک و چاقو دیگه They were shouting, این نیست Cult رضایت of the نمیده. tree. The cult هی of the صدا tree. میزدن فرقه Cult of the درخت. Oh, فرقه درخت. and then we found a راستی ما چیزی پیدا Oh, کردیم و babies. زنه گفت هیچی نگو. terrifying. That's all. این زن سوخته یه زن سیاه What چهره were you نذاشت که doing at ما Cogent Lake last night? I'm a writer. True crime. من We're نویسم here from New York, doing some research on a famous novelist, Alan Wake, who went missing here. I was down at the lake, getting some details. Perfectly legal.
Finding a Casey movie lunchbox out here can't be a coincidence. Another message. یه پیام دیگه ای یعنی اینجا هست. اوه چقدر داره عظیم میشه همه چی. واو صبر کن ببینم. خب اینجا که هیچ تفنگمون هم که آپدیت نداره و هیچ. آها اینا اینجان. خب فرقه درخت. The cult of the tree. What are the bookers telling me? I found their necklace. The symbol is 2 triangles. The cult wants اونا یه those spruce tree گردنبند bag. پیدا کردن. Finders keepers Ed. My publisher will want this on ما the cover. Tammy found something. A necklace belonging to one of the cultists. یه گردنبند که متعلق به اون The فرقه bookers است. were at Cauldron Lake. Why? Fence was built to hide what's there. They say the rider fell in the lake. Private party. No مهمونی trespassing. خصوصی My book has نویسنده questions. دم Past the bolt cutters. They broke in for the sake of Tammy's book. Nothing to do with the murder. They were telling the truth. میگه به هر حال اینا ربطی به قتل نداره و اینا دارن راستشو میگن. من فکر میکنم شما چیزی پیدا کرد. A necklace these cultists may have dropped. یه گردنبند مربوط به اون فرقه. Wow. How did you put that together? It's evidence. You need to hand it ما اونو over. هم پیدا کردیم. این مدارک رو باید به ما تحویل بدید. بده بیاد دروغگوی رسم. من گفتم اینو نگه ندار. Thanks. This could prove to be helpful. Do me a خواهش favor. میکنم. Stick around town for now. آه سلام. یه قهوه به ما میدید؟ Like we'd even dream. بلوند آمریکایی. Saga! Eh, Saga Saga. Anderson. As I live and breathe. زنده و سرحال. I حال thought شنا. we'd never see you back here after that awful thing happened to من your فکر baby نمی‌کنم girl. برگردی بعد از اون اتفاق بدی که برای دخترت شد Are you? افتاد. تو چطوری؟ I'm sorry. چی شد؟ Who are you? بچه ما که I don't know what you're نشناختمش. talking ببخش about. شما؟ It's نمیدونم me, درباره چی silly. صحبت میکنی. Rose. منم You know احمق me. روز. I don't think تو I do. میشناسی بگو آره. And what گفت horrible thing happened to نمیشناسم. my baby girl? و چه اتفاق بدی برای دختر بچه‌م افتاد؟ Drowned. Your غرق شد. daughter. دختر تو غرق شد. That's so weird. You don't remember. خیلی عجیبه که How تو do you know I یادت. have a daughter? من I know what this is. دختر دارم. You're blocking نمی‌دونم out چیه. your traumatic memories. تو اون Happens on خاطرات بد TV ذهن all تو the time. از بین بردی. No. You're mistaking me for someone else. ما عکس دختر بچه If you روز say کارمون so. داشتیم با یه بچه هم حرف زدیم و این گفت که بچت غرق شده تو اصلا مال همین جایی. خیلی عجیب شد رفقا. خب All set? مامورای You گشاد. guys have Nightingale at the morgue if you're ready to go take a look. Let's go. Well, Casey, I got a lead. Looks like we're dealing with a cult. The cult of the tree. A murder cult. Fuck. Have you heard of this cult of the tree, Sheriff? Only the urban legend. شما درباره فرقه درخت شنیدی گفت که این یک افسانه. We're not gonna find پشتمون out رنگش you're عوض the شد. wizard or something, are we? امیدوارم که تصویر رو نرینه بهش. Wizard was always my favorite class. Looks like you have some guests. Ah, morning, Ted. Yeah, real important guests. Deer Fest. Always draws a crowd, right? Too true. More the merrier. Have a good one, Sheriff. خب گفت که این فرقه بیشتر مثل افسانه ها میمونه همچین چیزی. Hey, what do you know about that waitress from the diner? Rose? Yeah, she's a bit of a space case. Always has been.
گفت این دختر روز چی ازش میدونی؟ She kept saying that my daughter drowned. She even knew my گفت name. اون بهم گفت که من دخترم اینجا غرق شده و خیلی عجیبه این حرف. ماشینای آمریکایی مشتی عجب ماشینای سوار میشه. Corpse is downstairs ready to go. Yep, in the خب morgue, بریم. all prepped. I'd like to take a closer look as soon as possible. من Lead the میخوام way, از Sheriff. نزدیک تماشا کنم اگه میشه. اول Oh, شما this is the Bright Falls Sheriff Station. Anything you need, just let us know. کلانتر. We appreciate the support, Sheriff. See you around. So we share a morgue with the funeral home next door. It's a shoestring budget. I guess you guys don't have that problem though. Our only coroner rotates بذار من برم between لاشی towns لیدیز these ways, فرست but you گوساله. know this, right? I'm qualified to perform examinations. Yes. خب بریم بچه‌ها جنازه رو بشکافیم. خیلی باحال خوش به حالتون اینجا میتونید. Something about morgues. They always cheer me up. I can't say I feel the same. He's joking. Okay. Let's take a سلام look at our گوگلی patient. مگولی. I'll start with the بذار external برم inspection توت. before بذار performing the توی internal بدن غرق examination. شم. چه What was الفاظ the حال cause به of همزن death? دارم استفاده. What other clues? The body shows signs of being submerged in water post-mortem. It doesn't add up. خب This looks like text. A tattoo? Nightingale didn't strike me Tattoo? as a Fix that. tattoo guy. بهش نمیاد خالکوبی داشته Defensive شه رفیق. wounds. He put up a fight. There's writing on here. تو Can't make it قبلش out. چیزی نوشتن Writing. پشما. How'd they manage that? Aha. They did leave something inside his خب chest. بریم اون تو چیز رو پیدا کنیم این چیز توی سینه‌ش هست یا نه. خب بریم توی ذهن خودمون. Agent Nightingale has been MIA for 13 years. How did he end up here? Up from the lake that's not a lake. It's dark. He was اینا رو there دیدیم too. بچه. You are not allowed in the lake until he says otherwise. Robert Nightingale came from the lake. Before مگه his با murder. اسپیس اسکیپ نمیشه دوست عزیزم. Time to see what خب. Nightingale's body can tell us. منتظرونی که بدنش چه چیزی رو میتونه به ما بگه. خب Keep trying. خب تو میای احتمالا همینجاست چون حالت نوشته روی بدنش هست. Text is smudged. Looks inverted. اینا یک سری نوشته هاست. تو میای اینجا احتمالا. بله شما هم میای این قسمت. آفرین به من. There's definitely something in his chest. Did the killers leave it مطمئنم there? یه چیزی توی سینه این رفیقمون هست. خب بریم ببینیم چی تو سینه‌شه. اوه واقعا هست. احتمالا این چیزی هست. خب بکش بیرون بکش بیرون بکش بیرون. فاک. It's the same type of page we found at Cauldron Lake. این شبیه هم نوشته است که در اطراف رودخانه پیدا کردیم. Didn't see her. The Taken could not see into bright light. آجی چه مثل فیلم میمونه. خدا شاید مثل فیلم Nightingale had سینمایی. no heart, but here he was, killing. Someone's created a fucked up fantasy about us. Hey, hold on. چی شد؟ We found these kinds of pages. ما مثل این چیز نوشته رو پیدا کردیم برگه ها رو. فکر نمی کردیم به این کیس مربوط بشه. دقیقا همینجاست. هولی شت چه خبر داره میشه.
غیب شد. Sheriff? What the hell? ولتمون افتاد. چه مرد تنداری. این چرا زنده شد؟ وای زنه رو کشت. Didn't see her. Could not see into bright light. توی روشنایی نمیتونه ما رو ببینه. عالیه. من به تو پرداخت میکنم، به حسابت میرسم، کاری میکنم که تاوان برو تو نور. No weapon. The page said to get into the light. آفرین. از خونه من برید بیرون. He can't see me in the light. My gun's out in the hall. Gotta get it back. برو اسلحه رو بردار. اسلحه خوب. بیا اینجا ببینم شوتینگش چطور. منتظر اون بمون. خیلی عالیه. End of the chapter. فوق‌العاده بود. خب رفقا اینم بود از پارت 1 بازی الن ویک. تو رو خدا این بازی ها رو ببینید، اینا خارق‌العاده‌ن. و پارت بعدیش هم میذارم، چه دوست داشته باشید چه نداشته باشید. پس لایک و کامنت و فرامشتون نشه رفقا. مثل همیشه تنتون سلامت، جیبتون پرپول. تا ویدیو بعدی بدرود.